بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی رسوله الکریم و علی آله و اصحابه و ازواجه و اتباعه الی یوم الدین. الحمد لله رب العالمین که خدای مهربان این ساعت را برای ما خدای مهربان موفق گردانید و در همون ساعت شکر الله مهربان میکنم که قرار دارم و در دوام این چند روز سوالهای خیلی زیاد بر من ارسال شد. انشاءالله حد الامکان حرکت میکنم که تا چه اندازه یا تا چه وقتی را که اینجا صرف می شود با سوال های شما انشاءالله پاسخ گردانم. دعا میکنیم که خدای مهربان روزه داشتن این ماه مبارک را برای یکایک ما و شما توفیقش را عطا کند. در این یک ماه مبارک الله مهربان برای ما وقت خوش، برای ما تن صحت نصیب گرداند تا که این یک ماه مبارک ما روزه بداریم، از ثواب و از فضیلت و از خیر و برکات این ماه برخوردار شویم. و از الله مهربان خواهان او هستم که خداوند این خواهشاتی که داریم، این طلباتی که داریم برای روزه داشتن این ماه، الله برای هم برادران ما که در تاجیکستان عزیزمان هستند و چی در بیرون از تاجیکستان هستند، خدا همگان شما را هم تن صحت دهد، وقتی خوش نصیب کند، امکانیتی را خدا فراهم گرداند که شما این ماه مبارک روزش داشته توانید. برادران عزیز و گرامی، حدیثی را میخواهم به سمع شما رسانم تا اینم برای یک میل شما با محبت شما، اخلاص شما به سوی این ماه مبارک باز زیاد گردد. اینقدر ترغیبات ها، اینقدر تشویقات های زیادی که برای این ماه مبارک است. برادران عزیز، از این آیات های قرآن، از این حدیث های پیامبر برمی آید که حقیقتا این ماه را اگر ما روزه نداریم یا این ماه را اگر ما به اهمیتی کنیم، از روزه این ماه برادران عزیز روزه نگیریم، حقیقتا ما بسیار یک گویم ثوابی را، یک اجری را، بسیار یک اجر بزرگی را ما از دست دادگیم. زین لحاظ می آیم به سر حدیثی که من می خواهم از فضیلت این ماه برای ما بیان کند همگان گوش اندازیم. حدیث برادران عزیز و گرامی، حدیث متفق علیه، هم جناب امام بخاری هم جناب امام مسلم با راوی این حدیث حضرت امام ابو هریره رضی الله عنه میارد که حدیث گویم حدیث قدسی میگویند که پیامبرمون گفت و گفت الله ذوالجلال. الله ذوالجلال چی گفتند؟ گفتند کل عمل ابن آدم له الا الصیام فانه لی و انا اجزی به. الله مهربان گفته بوده است که حقیقتا ماه رمضان یا روزه ماه رمضان، روزه داشتنش را بندگان من به خاطر من روزه میگیرند و این ماه ثواب این ماه را دادن، پاداش این روزه دارها را دادنم الله مهربان میگوید این از جانب من است. مراد از این سخنی که من خواندم برادران عزیز این است که بسیاری از عملهای ما وقتی انجام میتیم
10 ثواب دارد، مقصد با بیشتر از این دارد تا 700 ثواب دارد. لیکن الله مهربان ثواب روزه را پوشیده نگه می دارد. میگه و انا اجزی بهی، ثواب روزه را من میدهم، یعنی پاداش او را، اجر او را من میدانم و جز من هیچ کس مقصد از این آگاهی ندارد. از این سخن برمیآید برادران عزیز که خیلی و خیلی این روزه اجر و پاداش بزرگی دارد که خدای مهربان حتی عدد او را پوشیده نگه داشت که بجز ذات من کسی نمیداند. از این لحاظ معلوم است که الله مهربان هم بندگان روزه‌دار دوست می‌دارد و هم این ماه مبارک دوست می‌دارد. در دوام پیامبر نازنین ما گفتند که خدای مهربان گفته بود است که و صیام جنتون، شما می‌دانید که ماه رمضان به خاطر که این قدر اجر و پاداش و محبوبیت به سوی خدا دارد، این ماه را باز جنه خواندند. جنه به معنای برادر عزیز سپر. وقتی انسان در بر سپر داشته باشد و یا نگه دارنده هست، یعنی همین هم سپر در اینجا به معنای که شما را ماه مبارک رمضان نگه می دارد از عذاب دردناک آتش جهنم. در دوام حدیث پیامبر ما گفتن فاذا کان یوم صوم احدکم فلا یرفث ولا یسخب. برادرانی که روزه می دارین خوب در همین مسئله اهمیتی. خدای مهربان فرموده بود است که شخصی روزه دار هیچگاه باید در زبانش سخنی دروغ، سخنی بیهوده، سخنی مالایعنی، غیبت، حقارت باید در زبان روزه‌دار نباشد. برادران عزیز، شما بینید که وقتی این سخن الله مهربان میارد، مقصد این است که ما حدیث دیگر هم داریم. حدیث دیگری هم داریم که جناب امام ابو هریره که امام بخاری در کتاب صحیح خودش میارد، میگه من لم یدع قول الذر والعمل به فلیس لله حاجة فی ان یدع طعامه و شرابه. هر کسی که اگر در ماه مبارک رمضان دروغ گفتن قطع نکند، غیبت کردن قطع نکند، حقارت کردن قطع نکند، بر نسبت یک برادرش تهمت و گمانهای بد ترک نکند، الله مهربان گفته بود است که دیگر برای من حاجت نیست که تو خواه طعام میخوری، خواه مقصد از نوشابه ها می نوشی، دیگر اختیار در دست خودت. یعنی آن پاداش و ثوابی را که من خواستم بر تو تیم، صد افسوس که تو با این رفتارها و کردارهای بسیار زشت و نادرست تو مقصد آن ثوابها را و آن اجرها را از دست دادی. حتی حدیثی هم داریم که الصوم جنتون ما لم یخرقها، روزه سپر است مادامی که شما این سپر نشکنید. یعنی معناش این است که شکستنش همین راه نادرست در ماه رمضان انتخاب کردن و در این ماه رمضان دروغ گفتن، در این ماه رمضان بیرحمی و بی انصافی کردن، این شایسته آدم روزه‌دار نیست. برادران عزیز، از این لحاظ بین شرط ها را هم در داخل حدیث پیامبر نازنین گوشزد من دارد که مبادای به این کارها دست نزنید که شما از این بسیار پاداش بزرگ برادرای عزیز و گرامی محروم میشین. حتی بین در دوام حدیث میگه فَإِنْ صَابَهُ أَحَدٌ او قاتله فلیقل اینی صائم. حتی چقدر عادی و ساده میگه، اگر یک نفر شما را حقارت کند، حتی شما را اراده کشتن داشته باشد، شما در عوضش برادر عزیز میگه هیچگاه حقارت نکنین، بلکه جواب تو بر او آدم این باشد اینی صائم، من روزه‌دار هستم. برادران عزیز و گرامی، انشاءالله
فکر میکنم که این سخنهایی را که از حدیث قدسی برای شما بیان دارم انشاءالله شما را درک میکنین و در این ماه مبارک رمضان هیچگاه مقصد به این بی اهمیتی راه نمیدین.